امشب در 24 در دومین روز نشست شورای حکام نماینده آمریکا گفته تهران با اقداماتش به امیدها برای احیای برجام پایان داده. سه قدرت اروپایی هم از جمهوری اسلامی خواستند تشدید تنش‌ها در ارتباط با برنامه هسته‌ای رو فوراً متوقف کنه. ساعتی بعد از رونمایی سپاه پاسداران از موشک فتاح، آمریکا میگه شبکه بین‌المللی تدارک تجهیزات حساس برای برنامه موشکی و نظامی ایران رو تحریم کرده. و شکایت FEC کمیسیون بورس آمریکا از شرکت کوین بیس یک روز بعد از شکایتی مشابه از بایننس، افزایش فشار دولت آمریکا بر دنیای رمزارزها. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در نشست شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در وین، نماینده آمریکا گفته گسترش فعالیت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی بسیار فراتر از محدودیت‌های برجام و ایران رو متهم کرده که با اقدامات تأخیرش به امیدها برای بازگشت به برجام پایان داده. ایالات متحده در بیانیه گفته تولید اورانیوم غنی شده تا 60% هیچ هدف صلح‌آمیز معتبری نداره. کشورهای بریتانیا، فرانسه و آلمان هم تاکید کردند فعالیت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی تهدیدی آشکار برای امنیت منطقه و جهان و از ایران خواستند که فوراً تشدید تنش‌ها را متوقف کنه. این کشورها گفتن ایران برنامه اتمیش رو فراتر از توجیه غیر نظامی ادامه داده و اراده کمی برای اجرای تعهداتش مبنی بر توافق با آژانس نشون داده. همزمان بنابر گزارش‌های تازه شماری از سناتورها و اعضای مجلس نمایندگان آمریکا از هر دو حزب قرار از رئیس جمهوری آمریکا بخوان تا تلاش‌ها برای بازدارندگی جمهوری اسلامی رو از دستیابی به سلاح هسته‌ای افزایش بده و مکانیزم ماشه رو فعال کنه. وبسایت جویش اینسایدر هم به 2 نامه کنگره دست پیدا کرده که در اون از جو بایدن خواسته شده تا رهبری جامعه جهانی برای مقابله با برنامه هسته ایران رو به دست بگیره. سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ما. سمیرا، اگر صحبت‌های نماینده ایالات متحده رو درست دریافت کرده باشم، اونها میگن که عملاً با اقدامات جمهوری اسلامی امیدی به احیای برجام نیست. دقیقاً همینطوره. اون چیزی که خانم لورا هولگیت نماینده ایالات متحده در سازمان‌های بین‌المللی منتشر کرده، نامه‌ای که خطاب به دبیرکل شورای حکام نوشته، مؤید این مسئله است که دیگه راجع به برجام یا حالا اون توافق سیاسی که پیشتر در رابطه با مسائل هسته‌ای ایران راجعش صحبت شده بود، دیگه امیدی به اون نیست. اگرچه که خطابه‌ای که خانم هولگیت حالا نوشته و انجام داده تند و تیز نیست، نظیر اونچه که پیشتر در نشست قبلی شورای حکام هم شاهدش بودیم، نمیشه لحن تند و تیزی رو درش دید. اما نکته مهم این هست که پیش از این برگزاری این نشست شورای حکام گزارش آژانس آمد که تا حدودی مؤید این مسئله بود که حداقل در 1-2 مورد جمهوری اسلامی جوابهایی داده که اون جوابها برای آژانس قابل قبول بوده. اگر که این رو اون زمان میشد حمله بر همکاری کرد، حمله بر این کرد که جمهوری اسلامی داره همکاری میکنه. اما اگر نگاه بکنیم به این بیانیه و بیانیه ترویکای اروپایی، 3 کشور اروپایی طرف برجام، میبینیم که اصلا حاوی این نکته نیستن که جمهوری اسلامی همکاری با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی انجام داده. هر 2 بیانیه تند و تیز نیستند، اما در عین حال لحنی که اتخاذ کردن، نکاتی که دارن مطرح میکنند، نشون دهنده یک ناامیدی هست از همکاری‌های بیشتر جمهوری اسلامی ایران و برآورده کردن انتظاراتی که حداقل در نشست قبلی شورای حکام مطرح شده بود. مشخصا در بیانیه نماینده ایالات متحده این بحث مطرح شده که نظارت‌های آژانس همچنان وجود نداره. همچنان جمهوری اسلامی راجع به اون اورانیوم فلزی که آب کرده بود و یک اختلاف عددی مشاهده میشد بین اون اورانیوم فلزی که داشت و بعد اون چیزی که آب کرد، این یک اختلاف رقمی عددی اونجا وجود داشت که همچنان جمهوری اسلامی بعد از نزدیک به 2 سال توضیح درستی راجع به اون نداده و باز هم ماندن 2 پرونده مفتوح در رابطه با ترک‌بوزآباد و ورامین، اینها نکاتی است که در بیانیه خانم هولگیت آمده و نکته‌ای داره که البته در بیانیه‌های پیشتر هم آمده بود، ولی من متوجه شدم که مجددا خبرگزاری‌ها دارن بهش توجه میکنن و اون هم بحث سال پیش هست، اینکه جمهوری اسلامی پیش از این که حالا اون توافق نهایی رو بخواد امضا بکنه این مسئله رو مطرح کرده بود
بود که تمامی اختلافاتش با آژانس حل و فصل بشه و این به هیچ عنوان برای ایالات متحده قابل قبول نیست. این رو پیشتر هم مطرح کرده بود. ولی خب نکته جالب همینه که امروز خبرگزاری مهر خبری رو یا نقل قولی رو به نقل از آقای مرندی آورده بود که میگه تا زمانی که این پرونده های مفتوح با اختلافات جمهوری اسلامی با آژانس حل نشه هیچ خبری از مذاکره و صحبت نیست. با این همه فرداد نکته که حائز اهمیت هست، اگر نگاه بکنیم به رسانه‌های اسرائیلی چیز دیگری رو میشنویم. در 2-3 روز گذشته تحولات مربوط به اسرائیل زیاد بوده. نشست ایپک برگزار شد، کنفرانس جروزالم پست برگزار شد، افرادی آمدن اینجا، صحبت‌هایی شده و حالا اون چیزی که اسرائیل داره میگه اینه که یک توافق موقت داره صحبتش با جمهوری اسلامی میشه و این توافق موقت هم درش هیچ محدودیت طولانی مدتی بر برنامه هسته ایران در نظر گرفته نشده. اون چیزی که ایالات متحده از جمهوری اسلامی در این توافق موقت داره میخواد اینه که برنامه هسته‌ایش رو و غنیسازی 60% رو به بالاتر رو متوقف بکنه تا انتخابات 2024 اینجا در ایالات متحده برگزار بشه. این چیزیه که منابع اسرائیلی دارن میگن. ولی خب از این طرف در داخل ایالات متحده داریم میبینیم همونطور که خودت هم اشاره کردی از سوی کنگره فشار بر جو بایدن داره افزایش پیدا میکنه برای فعال کردن مکانیزم ماشه. ولی خب اگر نگاه بکنیم به این نشست شورای حکام و بیانیه‌ای که آمده، حداقل در رویه امور تحول بزرگی محسوب نمیشن و بیانیه خانم هولگیت هم درش نکته تازه‌ای وجود نداره. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگار ما در وزارت خارجه آمریکا. نماینده اتحادیه اروپا در شورای حکام هم با اعلام نگرانی از ادامه فعالیت‌های هسته ایران هشدار داده که با سرعت گرفتن برنامه خطر گسترش سلاح‌های هسته‌ای در منطقه بیشتر شده. اتحادیه اروپا در بیانیه‌ای که دیروز منتشر کرد با تاکید بر تعهدش به برجام گفته اعضا تلاش‌ها و حمایت‌های دیپلماتیک بین‌المللی زیادی برای احیای برجام انجام دادن، در حالی که اشاره‌ای به این تلاش‌ها نکرده. شهید ثالث، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی اینجا در استودیو با ماست. بعد از گزارش آژانس بین‌المللی انرژی اتمی یک تصور ایجاد شده بود که شاید طرفین دارن نزدیک میشن و بعضی از اختلافات داره کنار گذاشته میشه. امروز با حرفایی که هم نماینده آمریکا زد هم سه طرف اروپایی زدن به نظر میاد که این اقیانوس اختلاف همچنان وجود داره بین طرفین. ببینید از یه طرف درسته این اختلافات هست، ولی به نظر من این بیانیه زیاد چیز غیر قابل انتظاری نبودش. ولی از طرف دیگه هم شما مسئله رو عنوان کردین و هم فاینانشال تایمز مطرح کرد که بارها به اصطلاح آقای ملی و آقای ایروانی دیدار داشتن. خب این نشون میده که اینا در ظاهر که این بحثا رو میکنن اینا پشت پرده و این خیلی عجیبه، برای اینکه از سال 2015 آقای خامنه‌ای به شدت اصرار داشت که هیچ مذاکره مستقیمی ما حاضر نیستیم با آمریکا بکنیم و خب این مذاکره مستقیمه و عجیبه. ولی به هر صورت این داستان‌ها هستش. از اون طرف خب سلطان عمان میره و قطعاً پیغام میبره. این فعالیت‌ها هستش. ممکنه مانور سیاسی باشه یا چانه زنی‌های دقیقه آخره که چماق و هویج دارن استفاده میکنن برای امتیاز گرفتن. ببینید من اون چیزی که آقای مرندی گفت و به نظرم هم منطقی میرسه، همین 2 روز پیش گفت تا مسئله آژانس حل نشه ما نمیتونیم با هم دیگه به توافقی برسیم. علتش هم اینه، ترس اینا اینه که اگر یه توافقی هم انجام بشه که حالا به قول شما ممکنه که به اصطلاح چانه زنی یا چماق و هویج هم باشه، ولی اگر انجام هم بشه به نظر من با وجود مسئله آژانس هر آن 2 مرتبه ممکنه که این فرو بپاشه. حالا از 4 مورد 2 موردش میگن حل شده، یکی مسئله مریوان هست، یکی مثلا 84% غنیسازی هست. اون هم مسئله کوچکی نبود. نه اصلا، به خصوص مسئله مریوان که حالا با شهر مریوان اشتباه نشه نزدیک آباده هستش، به خصوص اونجا که اینا متقاعد کردن، حالا چجوری کردن که اینا کار شوروی هست، زمانی که روس‌ها اونجا کارهای هسته‌ای میکنن. خب این نشون میده که یعنی حتی اینا زمان شاه هم اونجا کار هسته‌ای میکردن. معدن هستش و کار معدن بوده و بله نه مسئله کوچیکی نبوده. خب آژانس هم ببخشید طرفتون رو قطع میکنم، معمولا تو این زمینه‌ها نیت‌خوانی سیاسی که نمیکنه، یعنی اگر فکتای فنی جلوش بذارن معمولا قبول میکنه دیگه، اینطور نیست؟ بله قبول میکنه و به نظر من یه بحثایی هم هستش که میگن که تسلیم شده آژانس اینا، ولی به نظر من غیر ممکنه که آژانس
یک زمینه به قول شما فنی خیلی محکمی پشتش نباشه بیاد کار اینا رو تایید بکنه. برای اینکه خلاصه یقه‌شو میچسبن اسرائیلیا و ولکن معامله نیستن که تو چرا یه همچین چیزی رو قبول کردی، چرا متقاعد شدی به این سادگی. بنابراین به نظر من با این پروژکتوری که روی این مسئله به اصطلاح منعکس شده، من فکر نمی‌کنم که به این آسونی آژانس قبول کرده باشه این مسئله رو. ولی حالا بعضیا میگن که مسئله سیاسی هم میتونه باشه که آژانس نمیخواد یه مرتبه رابطه‌شو قطع بکنه، چون میدونی یه سری از دوربینا نصب شده و خب یه سری دیگه مونده و ایران هم اینو داره عملا به نظر من کش میده به خاطر اینکه شاید مسئله آژانس حل بشه و بعد با خیال راحت‌تر بتونه وارد توافق بشه. شهیر شهید ثالث، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی، ممنونم از شما. خیلی مرسی. پارلمان اتحادیه اروپا میزبان نشستی درباره اعتراضات علیه جمهوری اسلامی بود. نشستی با حضور چهره‌های سیاسی و آکادمیک و نمایندگان پارلمان اروپا که در اون نقش محوری زنان در تحولات ایران هم بررسی شده. پلتفرم دموکراتیک ایران به همراه بخشی از نمایندگان پارلمان اتحادیه اروپا برگزار کننده این نشست بودند. پلتفرم دموکراتیک ایران گروهی سیاسی که هدفش رو همگرایی نیروهای سیاسی ایرانی میدونه. بردیا افشین گزارش میده. در 7-8 ماه گذشته ما در این ساختمان مقر پارلمان اتحادیه اروپا شاهد برگزاری نشست‌های از این دست و در این سطح و مقیاس بودیم. پس از کشته شدن دردناک مهسا ژینا امینی و آغاز جنبش‌های اعتراضی گسترده فراگیر دنباله‌دار و ادامه‌دار ایرانیان علیه جمهوری اسلامی، نشست‌های اینجا با حضور نمایندگان اتحادیه اروپا و چهره‌های شناخته شده مخالف جمهوری اسلامی برگزار شدن. نشستی که بسیار کمک کرده و میکنه به غرب، اتحادیه اروپا و جامعه بین‌الملل که تصویر بده از اون چیزی که در ایران میگذره و راهکارهای ارائه کنه برای آینده. این نشست هم از همین جنس بود، با این تفاوت که در اون نمایندگانی سرشناس از قومیت‌های مختلف ایرانی حضور داشتند، از بلوچ‌ها، ترک‌ها، عرب‌ها و کردهای ایرانی، به خصوص از نسل‌های جوان و زن‌ها، کسانی که احساس می‌کنن با شعار ژن جیان آزادی، زن زندگی آزادی، احساس نزدیکی بیشتری دارند، میگن تعلق خاطری به اون دارند که به عقیدهشون تجلی مطالبات اونها برای دهه‌ها بوده، جامعه‌ای بدون تبعیض قومی، جنسیتی، جنسی. این نشست به میزبانی گروه چپ پارلمان اروپا برگزار شد، ائتلافی فراگیر از فراکسیون‌های سوسیالیست و دموکرات و همینطور سبزها و فعالان مدنی، سیاسی و آکادمیک کرد، عرب، بلوچ و ترک ایرانی در این نشست همشون تاکید کردن، آرزومندن که این مهم رو در چارچوب جغرافیای ایران کنونی رقم بزنن و تلاش کنند برای رقم زدن حتی اتحادی فراگیرتر و بزرگتر برای رسیدن به ایرانی آزاد و سکولار و دموکراتیک. اما حضور نمایندگانی از 3 حزب از احزاب کردهای ایرانی زیر یک سقف هم اینجا جالب بود. ابراهیم علیزاده، سخنگوی کمیته سازمان کردستانی حزب کمونیست ایران، در کنار سیامند معینی که یکی از رهبران حزب حیات آزاد کردستان و مصطفی هجری، رهبر حزب دموکرات کردستان ایران، اینجا چشمگیر بود و هر سه اینها این حضور رو قدمی آغازین و معنیدار دونستند برای شکل دادن به ائتلاف‌های بزرگتر در ایران بین همه مردمان ایرانی و شهروندانش برای رقم زدن یک حاکمیت سکولار و دموکرات. وزارت خزانه‌داری آمریکا میگه شبکه متشکل از 7 فرد و 6 نهاد رو در ایران، چین و هنگ کنگ تحریم کرده که خرید قطعات و فناوری‌های حساس رو برای توسعه برنامه موشکی بالستیکی جمهوری اسلامی تسهیل می‌کردند. در ایران اما سپاه پاسداران گفته موشک هایپرسونیکی به نام فتاح رو ساخته که 1400 کیلومتر برد داره و سرعتش به حدود 15000 کیلومتر بر ساعت میرسه. به گفته نیروی هوافضای سپاه، کلاهک این موشک به موتور سوخت جامد مجهزه و میتونه در همه جهات قدرت مانور داشته باشه. همینطور سپاه پاسداران گفته سرعت بالای فتاح و قابلیت مانوردهی در خارج و داخل جو اون رو به موشکی غیر قابل رهگیری برای سامانه‌های پدافندی ضد موشکی تبدیل کرده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن، اینجا در استودیو با ماست. به جز این تصاویری که خود ایران منتشر کرده جزئیات خیلی دقیقی نمیدونیم، ولی از همین اطلاعاتی که اونا خودشون دادن، چقدر به نظرتون این ادعاهایی که دارن مطرح میکنن مثلا 15000 کیلومتر در ساعت که فکر کنم میشه 12-13 ماه اگر اشتباه نکنم، چقدر به نظرتون درست است؟ میتونه درست باشه. چندان از قابلیت‌های
سپاه پاسداران در توسعه موشک‌ها خیلی دور نیست، با توجه به موشک‌هایی که پیشتر درست کردن، توسعه دادن، به مرحله ساخت رسوندن، در آزمایش‌ها استفاده کردن. به نظر میرسه که میتونن که یک همچین موشکی تولید بکنن. البته این نکته رو باید در نظر داشت که هر موشک بالستیکی که از جو خارج میشه و دوباره به داخل جو برمیگرده، در قسمتی از مسیرش به سرعت‌های هایپرسونیک ابرفراسوت میرسه و بیشتر هم خیلی از موشک‌های سپاه این توانایی رو داشتن. در گویش نظامی موشک‌های هایپرسونیک معمولاً به موشک‌هایی گفته میشه یا بوست گلاید هستن، یعنی در مرحله اولیه به صورت متعارف به وسیله یک موشک سوخت جامد یا مایع به خارج از جو میبره. یک مرحله دومی را که در حقیقت یک گلایدری هست که اون سر جنگی در داخل اون هست و این گلایدر فرم آیرودینامیکی داره. حالا این فرم آیرودینامیکی شکل‌های مختلفی داره، یا مثل یک هواپیماست، یعنی بال داره که با بدنش یک پارچه شده، یا اینکه به صورت یک مخروط هستش که بالک داره. این خیلی شبیه به همین موشک فتاحه که سپاه رونمایی کرده. وقتی که این برمیگرده به داخل جو، سرعت لازم رو به وسیله اون مرحله اول میگیره، سرعت فراسوت بیش از 5 ماخ رو، و وقتی برمیگرده داخل جو در همون ارتفاعات بالا این در حقیقت گلایدر بدون، معمولا در نمونه‌های چینی و آمریکایی بدون یک سیستم پیشرانه و با استفاده از اون فرم آیرودینامیکی که دارن و اون سرعت بالایی که گرفتن، مانورهای مختلفی میدن تا از سیستم‌های پدافند موشکی در امان بمونن، به هدفشون میرسن و این هدف میتونه چند هزار کیلومتر اونورتر باشه و از بین ببرن. یا موشک‌های هایپرسونیک کروز هستن که الان چند نمونه رو آمریکایی‌ها دارن روش کار میکنن و اینها میتونن از یک هواپیما رها بشن، به ارتفاع پایین کاهش ارتفاع بدن و با سرعت‌های هایپرسونیک، به خاطر اینکه اون سرعت اولیه گرفتن، یک موتور اسکرم جتی دارن که این موتور جت در یک سرعتی به کار میافتن، موشک رو به این سرعت هایپرسونیک به هدفشون میرسونن. با توجه به اینکه اینا میتونن مانور بدن و مانورهای خیلی قابل توجهی بدن در مسیرشون، مقابله با اونها خیلی کار مشکلی است. به این موشک‌ها میگن هایپرسونیک. این موشک توانایی که اونطوری که به نظر میاد داشته باشه، یک موتور مرحله دوم داره که در حقیقت اون قسمت بازگشتی به جو و سر جنگی رو با این موتور مجهز کردن که این همونطوری که گفتن کرویه و قدرت مانور. یک موتور سوخت جامد کروی هستش که در سال‌های پیش در موشک یا راکت حمل ماهواره قاصد برای رسوندن ماهواره نور و نور 2 به مدار زمین مورد استفاده قرار گرفته و در راکت‌های فضاپیما برای انتقال‌های مداری مورد استفاده قرار می‌گیره. اینجا برای مانور دادن این در حقیقت سر جنگی موشک در خارج از جو مورد استفاده قرار گرفته و وقتی که وارد جو میشه اون بالک‌ها کنترل می‌کنن. یعنی در حقیقت هم خارج از جو و هم داخل جو قراره که این موشک به مرحله برسه که بتونه به هدفش برسه و چون میتونه قدرت مانورداری داشته باشه، خیلی کار مشکلی است مقابله باش. البته حالا یه بحث دیگه است که اگر نیاز باشه شروع میکنم که چطور میشه با اینا مقابله کرد. چطور هست؟ همین رو می‌خواستم اتفاقا ازتون بپرسم. پدافندهای در منطقه، چون گفتم بردش 1400 کیلومتر، بنابراین اونقدر خارج از منطقه خاورمیانه و شاید مثلا بخشای جنوب شرقی اروپا برد نخواهد داشت، ولی چقدر سامانه‌های منطقه توانایی رو دارند که به طور بالقوه بتونن مانع حمله این چنینی از سمت ایران بشه؟ بله، برد 1400 کیلومتر نشون میده که هنوز نتونستن به اون توانایی برسن که مثلا مثل موشک هایپرسونیکی که جدیداً آمریکایی‌ها در منطقه اقیانوس آرام عملیاتی کردن به برد مثلا 3000 کیلومتر برسه یا 6000 کیلومتر در یه نمونه دیگه، ولی احتمالاً هم به اون مرحله دارن تلاش میکنن برسن. مقابله با موشک‌های هایپرسونیک کار خیلی مشکلی هستش و در حال حاضر میشه گفت فقط یک نوع موشک دریاپایه SM-6 هست که میتونه اون توانایی داره که با موشک‌های هایپرسونیک، اونم در مراحل آخری ترمینال اصطلاحاً میگن، مقابله داشته باشه. ولی به شدت آمریکایی‌ها و با همکاری اسرائیل نیروی فضایی ایالات متحده
و آژانس دفاع موشکی ایالات متحده با همکاری سازمان پدافند موشکی اسرائیل دارن کار میکنن روی یک شبکه‌ای از ماهواره‌های فورسرخ که در مدار زمین قرار میگیرن و میتونن پرتاب این موشک‌های هایپرسونیک رو در مراحل اولیه کشف بکنن. دارن روش کار میکنن. قرار نمونه آزمایشیش در سال 2023 عملیاتی بشه و چون مرحله کشف و ردگیری خیلی مرحله مهمی است. این موشک‌ها در فضا قسمت قابل توجهی از تغییر مسیرشون انجام میدن. بنابراین تلاش آمریکا و احیانا اسرائیل این خواهد بود که تا حد قابل توجهی پدافند در مقابل موشک‌های هایپرسونیک رو ببرن به خارج از جو. این بعد نگران کننده باشه برای اسرائیل، برای منطقه، برای آمریکا. اینطور نیست؟ چون هم این سامانه‌ای که میگه که فعلا که فعال نیست و اگر این سرعتی که مقامات جمهوری اسلامی گفتن درست باشه، فکر می‌کنم زیر 5-6 دقیقه باید از ایران به اسرائیل برسه. گفته شده 6 دقیقه، ظرف 6 دقیقه قرار به اسرائیل برسه. اسرائیل داره موشک ارو 4 رو طراحی میکنه که میتونه کارایی داشته باشه علیه موشک‌های هایپرسونیک، ولی احتمالاً اینا مجددا به دفاتر طراحیشون برمیگردن، تغییرات لازم رو بتونن بدن. ولی همونطور که عرض کردم در آینده، این آینده در چند سال آینده خواهد بود، مقابله با این موشک‌ها به خارج از جو منتقل خواهد شد. ماهواره‌هایی که و همینطور رهگیرهایی که در خارج از جو بتونن این موشک‌ها رو تعقیب بکنن و قبل از اینکه وارد جو بشن بتونن جلوشون رو بگیرن. میدونم که سوال بیشتر سیاسی تا فنی، ولی نمیتونم ازتون نپرسم. فکر میکنید که آیا این فناوری اگر اونطوری که مقامات ایرانی میگن همین امکانات رو داشته باشه، میتونه خط قرمزی باشه برای اسرائیل و آمریکا؟ در شرایط فعلی بله. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی. یک روز بعد از شکایت کمیسیون بورس و اوراق بهادار آمریکا از شرکت بایننس، این کمیسیون ساعتی پیش با شکایت از کوین بیس مدعی شده که این صرافی ارزهای دیجیتال هم با ارائه و فروش توکن‌های دیجیتال بدون ثبت نام در این نهاد قوانین اوراق بهادار آمریکا رو نقض کرده. کوین بیس این اتهامات رو رد کرده و گفته همیشه از تمام قوانین و مقررات پیروی میکنه. شکایت کمیسیون بورس و اوراق بهادار آمریکا FEC علیه کوین بیس تازه‌ترین مورد از مجموعه اقدامات این نهاد برای سرکوب صنعت ارزهای دیجیتال. در ماه‌های اخیر کمیسیون همینطور از چند شرکت رمزارز دیگر هم شکایت کرده. بعضی از کارشناسان هشدار میدن که اقدامات تهاجمی این نهاد میتونه نوآوری رو در فضای ارزهای دیجیتال خفه کنه. حجت فدایی، متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور با ماست. آقای فدایی، همین کمی پیشتر دیدم رئیس بایننس توییت کرده که اگر با همه دعوا دارید شاید مشکل خود شماست. چقدر فکر میکنید که اقدامات FEC میتونه یک فضای جدیدی درست بکنه برای رمزارزها و نگرانی اونها از حضور در بازار آمریکا؟ بله، SEC یکی از کمیسیون‌های وابسته به سازمان بورس اوراق بهادار آمریکا هست که کمیسیون امنیت هست و در سال 1933 اومده رگوله کرده فعالیت هر چیزی که جزو اوراق بهادار محسوب بشه. امنیت اینها باید مشخص باشه، سیستم ضد کلاهبرداری داشته باشن، منابع مالیشون مشخص باشه و به طور کلی قانون حمایت از سرمایه و سرمایه گذار و قانون حمایت از بازار سرمایه رو در سال 1933 تدوین کردن، در سال 1934 لازم الاجراش کردن. بعد وقتی که رمزارزها اومدن به این پلتفرم‌ها، که به طور خلاصه بگم این پلتفرم‌ها مثل بانک‌های مجازی هستن برای رمزارزها بین کسانی که دارنده رمزارز هستن و کارت‌های اعتباریشون و بانک‌ها، اومدن این ارتباط رو برقرار کردن. حالا اتفاقی که افتاده، اومدن در یک روز دو ضربه محکم زدن. یکی به بایننس که گلوبالی کار میکنه، یکی به کوین بیس که در آمریکای شمالی مطرح ترین پلتفرم است و اینها میگن سال هاست و نه تعداد کم، حدود تارگتشون بالای 120 بیلیون دلار هست، معتقدن که اینها این قوانین رو رعایت نکردن و رمزارزهایی رو ارائه کردن به کاربران که اینها ثبت شده نبوده یا یکی از این مفاد رو رعایت نکرده و بر اساس این دارن واقعا ضربه بزرگی است. البته محتاط عمل میکنن. خود SEC هم اینو گفته، ما نمیخوایم سرمایه گذارها متضرر بشن، ولی ما موظف هستیم و بسیار قدرتمند که جلوی این به اصطلاح تراکنش‌های خارج از قوانین خودمون رو بگیریم و این دلیلی هست که این دوتا رو سو کردن، الان شکایت کردن ازش. این برای نه فقط SEC، برای تمام سازمان‌ها و نهادهای تنظیم مقررات در سراسر دنیا یا چاقوی دولبه نیست؟ برای اینکه اگر اینقدر رو صرافی‌هایی که بالاخره تا حدودی شفافیت دارن مثل بایننس، مثل کوین بیس بخوان فشار بیارن، خب این صرافی‌ها ممکنه از مدار عملاً خارج بشن و این فعالیت‌های رمز ارزی بیشتر زیرزمینی بشه. اینطور نیست؟
دقیقاً همینطوره. به همین دلیل هم است که خیلی به صورت تهاجمی حمله نمی‌کنن به سمت اینها، به خاطر اینکه ببینید سرمایه‌های بسیار کوچک بسیار زیادی جمع شده و اگر یه همچین کاری بکنن این سرمایه کوچک برای فرار از این قضیه، چون با هم در ارتباط هم هستن، میتونن برن به سمت فعالیت‌های زیرزمینی. اون وقت کنترل چون الان روی کوین بیس کنترل داره، اون وقت کنترل از دستشون کامل خارج میشه و همون اتفاقی میفته که در بازار گمبلینگ آمریکا در حدود 6 یا 7 سال پیش افتاد. یعنی آمریکا اومد به خاطر اینکه پول‌های شرط‌بندی‌های آنلاین از آمریکای شمالی خارج نشه، سایت‌های اروپایی رو کلاً بست. تنها اتفاقی که افتاد این که تراکنش‌های مالی از طرق زیرزمینی انجام شد و هنوز هم انجام میشه و جلوش نمیتونن بگیرن. اگر این اتفاق در مورد رمز ارزها بیفته، دقیقاً این چاقوی دولبه‌ای که فرمودین عمل میکنه و دست خود SEC رو خواهد برید. ممنونم از شما. حجت فدایی، متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور. محمد جواد ظریف، وزیر خارجه سابق جمهوری اسلامی، برای اولین بار بعد از پایان دوره وزارت در رسانه اجتماعی کلاب هاوس از جریانات و اتفاقات سالهای گذشته گفته. او در بخشی از صحبت‌هاش به موضوع قرار گرفتن نام جمهوری اسلامی در فهرست مشهور به محور شرارت اشاره کرده. آقای ظریف بدون اشاره به سخنرانی روز یکشنبه علی خامنه‌ای در مورد عقب نشینی و امتیاز دادن دولت خاتمی در اون دوران با تایید ارسال اسلحه برای شبه نظامیان فلسطینی گفته این موضوع زمینه پایان همکاری با آمریکا رو فراهم کرد. خب چه اتفاقی میفته که بعد از کنفرانس بن با فاصله کمی بعد از اینکه آقای کولین پاول از ایران تشکر میکنه، نماینده امریکا در کنفرانس بن اعلام میکنه در واقع در سخنانش در برابر سنای آمریکا که اگر ایران نبود و فلانی نبود کنفرانس بن به نتیجه نمیرسید. برید صحبت‌های آقای جیمز رابینز رو در اون زمان نگاه بکنید. ناگهان ایران میشه محور شرارت در سخنرانی به اصطلاح وضعیت کشور یا State of the Union آقای بوش. چه اتفاقی این وسط میفته؟ برگردید نگاه بکنید در ژانویه سال 2002 عذر میخوام ازتون، در ژانویه سال 2002 قبل از سخنرانی آقای بوش، یعنی به فاصله 2 هفته قبل از سخنرانی آقای بوش، یک کشتی حامل سلاح برای آقای عرفات در کرانه باختری توسط اسرائیلیا ضبط میشه به اسم کشتی کارین ای و این کشتی حامل سلاح بوده و ادعا میشه این کشتی توسط ایران ارسال شده. من نمیخوام وارد جزئیات ماجرا بشم، به هر حال این واقعه باعث میشه که یک امنیتی سازی مجددی از سوی اسرائیل صورت بگیره در کنار حرکت نومحافظه‌کاران آمریکایی و بحث محور شرارت در اونجا گنجونده. وزیر خارجه سابق جمهوری اسلامی در این سخنرانی همینطور به مذاکرات برجام اشاره کرده و گفته که در بعضی موارد که نظرات علی خامنه‌ای امکان اجرا نداشته با مجوز او مذاکرات ادامه پیدا کرده. همه اینا در زمانش با ملاحظات، با اظهار نظرهای خودمون میرفته برای همه مقامات عالی کشور، من جمله برای رهبری. ایشون هر وقت میخواستن نظر میدادن، هر وقت هم نمیخواستن نظر نمیدادن. این که ما بگیم کلمه به کلمه رو ایشون توافق کردن حتما خلافه، اینطور نبوده، ولی اگر نظرشون بود که مخالفت بکنن یا نظر بدن میتوانستن، کما اینکه در بسیاری موارد این اقدام رو کردن و ما هم تا اونجا که در توانمون بود بر اساس نظرات ایشون عمل کردیم. هر جا هم که در توانمون نبود گزارش دادیم و بعد از اینکه مجوز گرفتیم عمل کردیم. همکارم مراد ویسی از واشنگتن با ماست. مراد، همین الان هم میبینم که همچنان آقای ظریف در همین اتاق کلاب هاوس هست و داره به صحبتاش ادامه میده. چه چیزی جلب توجه کرد برای شما؟ 4-5 تا نکته بود. اولین نکته که مهمترین نکته و نکته جدیدش بود اینی که تا حالا تصور میشد که ایران در افغانستان از طریق نیروی قدس در سال 2001 به آمریکایی ها کمک کرده در حمله به طالبان و بعدش جورج بوش اومده به شکلی که رابطه رو خراب بکنه ایران رو در محور شرارت قرار داده و حالا ظریف داره روایت رو عوض میکنه و میگه سپاه احتمالاً کارشکنی کرده و ارسال سلاح کرده و این تأثیر گذاشته. این به نظرم
حرف جدیدیه و یه روایت 20 ساله رو عوض میکنه ظریف با این حرف و به احتمال زیاد در ساعات آینده تریبون‌های سپاه هم دوباره به ظریف حمله خواهند کرد. این یک نکته بود. نکته دوم اینی که در مورد حمله به تیم مذاکره کننده رئیسی و اینی که احتمالاً الان میخواد یک توافقی بین آمریکا و ایران صورت بگیره، ظریف الان بهترین زمان دید که بعد از حدود 2 سال سکوت بتونه به حملات کیهان و تیم رئیسی جواب بده، چون میدونه رئیسی الان در موقعیت ضعیفیه، داره برمیگرده، تلاش میکنه که برگرده به توافق و ظریف بعد از 2 سال داره حریف داخلی خودش رو که در موقعیت ضعیف مورد حمله قرار میده و میگه شما الان دارید میخواید برگردید به اون چیزی که من میخواستم. سومین نکته‌ای که این وسط هست، به نظرم حمله‌ای که داره به تیم رئیسی میکنه یک پیامی هم داره به علی خامنه‌ای میده که من برای تو بهترم در موضوع هسته اگر بخوام مذاکره بکنم. البته بعیده که خامنه‌ای الان که دولت رئیسی برگرده به ظریف، ولی همزمان با حمله به تیم رئیسی ظریف داره به خامنه‌ای این پیام میده. یک جمله چهارمی هم اضافه کنم، نکته چهارم، یک جایی به نظرم خطای کلامی داشت، براش ممکنه گرون تموم بشه، داشت به دولت رئیسی حمله میکرد. گاه اگه میگید برجام بده و میگید آتیشش میخوایم بزنیم، خب آتیشش بزنید. این جمله علی خامنه‌ای. ظریف به نظرم ناخواسته به علی خامنه‌ای حمله کرد، چون ظریف کسی نیست که بخواد در معادلات ایران خودش رو در مقابل علی خامنه‌ای قرار بده، ولی خب گوینده این جمله که اگر شما از برجام خارج بشید ما آتیشش میزنیم علی خامنه‌ای، و این جمله ظریف در واقع نوعی حمله به نظر من ناخواسته به علی خامنه‌ای. مدت‌ها بود که در سکوت بود، به نظرت چه شد که ناگهان تصمیم گرفتین سکوت رو بشکنه؟ همه بازیگران سیاسی اوضاع رو رصد میکنن، موقعی که حریف ضعیفه بهش حمله میکنن. ظریف در 2 سال گذشته تحت حمله بود، چون دولت رئیسی تازه سر کار اومده بود. بعد از 2 سال معلوم شد در قضیه هسته‌ای نمیتونه کار بکنه، نمیتونه به جایی بره، حتی به اندازه ظریف و روحانی هم نتونسته بره جلو و حالا در تلاش میکنه که برگرده به توافقی که ظریف داشته. ظریف اینجا موقعیت رو فراهم دیده که بهش حمله بکنه، که به نظرم نوعی رقابت درون کشوری هست بین تیم رئیسی و تیم روحانی و ظریف، که البته ظریف الان دیگه خودشو بالاتر از روحانی هم میدونه. خیلی مصرف خارجی نداره این حرفای ظریف که مثلا بخوایم بگیم که داره تیم مذاکراتی ایران رو در خارج از کشور قوی میکنه یا ضعیف میکنه. مصرف داخل کشوری داره، رقابتی که ظریف بین خودش و سپاه و دولت رئیسی احساس میکنه. البته همچنان که ظریف الان حمله کرد به نوعی به سپاه که در قضیه محور شرارت قرار گرفتن ایران با ارسال سلاح به فلسطین مسئول بوده، ولی یه جایی هم حرفاشو در مورد قاسم سلیمانی تلاش کرد پس بگیره. قبلا در مصاحبه با سید لیلاز گفته بود که میدان همه کاره بود، یعنی قاسم سلیمانی. الان اینجا گفت که خب میدان کار خودش رو میکرد، دبیرخانه شورای عالی امنیت ملی باید بین دیپلماسی و میدان هماهنگی میکرد، که به نظرم تلاش کرد اینجا اون حرف خودش رو با توجه به فشارهایی که در داخل براش به وجود اومده بود اصلاح کنه. جرأت هم نکرد که به علی خامنه‌ای بگه که خب علی خامنه‌ایه که به میدان و قاسم سلیمانی این چنین اجازه میداد که بر دیپلماسی کشور غلبه بکنه. چون نتونست به علی خامنه‌ای حرف رو بزنه، تلاش کرد که حرف خودش در مورد قاسم سلیمانی پس بگیره و شورای عالی امنیت ملی رو به عدم انجام وظایفش در مورد هماهنگی بین نیروهای مسلح و دیپلمات‌ها متهم بکنه. خیلی کوتاه اگر بگی، چند روز پیش پستی در اینستاگرام داشت، الان در کلاب هاست داره صحبت میکنه، همین الانم در جریان. چقدر فکر میکنی که این حضور پررنگش در شبکه‌های اجتماعی ممکنه یک سکوی پرتابی دست کم خودش اینطوری ببینه برای آینده سیاسیش؟ منم همینطوری میبینم. معمولا 2 سال مونده به انتخابات بازیگرا آرام آرام شروع میکنن به چنین میدان گرفتنی، ولی خب باید 2 سال صبر کرد و دید که آیا حسن خامنه‌ای میخواد برای بار دوم رئیسی انتخاب بشه یا نه، چون تعیین کننده ترین فرد در انتخابات ریاست جمهوری ایران علی خامنه‌ای. ممنونم از تو. مراد ویسی همکارم از واشنگتن. اینجا در آمریکا کریس کریستی فرماندار سابق نیوجرسی رسما نامزدیش رو در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا که اواسط آبان 1403 برگزار میشه اعلام کرده. آقای کریستی از حزب جمهوریخواه 7 سال پیش مشاور کارزار انتخاباتی دونالد ترامپ بود
اما در ماه‌های اخیر تبدیل به یکی از منتقدان پر سر و صدای رئیس جمهوری سابق آمریکا شده. تهمینه ده بزرگی روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست. دور قبلی هم آقای کریستی خیلی عملکرد درخشانی نداشت. چرا فکر می‌کنی که امیدواره که این بار در کنار چهره‌هایی مثل دو سانتز و ترامپ شانسی داشته باشه؟ آقای کریستی فعلا یکی از اولین چهره‌هایی هستش که جرأت اینو داشته که مستقیما به ترامپ حمله کنه. در حال حاضر ما کسانی داریم مثل خانم نیکی هیلی، خود آقای ران دسانتیس و چهره‌های دیگری که خیلی معروف نیستن مثل اینها، ولی مثلا خانم نیکی هیلی حتی مستقیما به آقای ترامپ حمله نکرده، ولی آقای کریستی 60 ساله که کارنامه بسیار طولانی در حزب جمهوری خواه داره، ایشون فرماندار سابق ایالت نیوجرسی بوده و در سال 2016 هم رقیب سرسختش بوده. مدعی هستن که آقای ترامپ در اصل جورایی انگار آبروی خودش رو برده و دیگه از چشم ایشون افتاده، مخصوصا سر قضیه 6 ژانویه و اینکه آقای ترامپ مدعی شدن که رأی از ایشون دزدیده شده. آقای کریستی گفتن که دیگه حاضر نیستن از آقای ترامپ حمایت کنن مثل گذشته و در حتی آپریل گذشته هم به روزنامه دیلی بیست گفتن که من قصد دارم که به عنوان یک جایگزین مناسب‌تری نسبت به آقای ترامپ وارد عرصه سیاسی حزب جمهوری خواه بشم. توی تصویر بزرگتر برای حزب جمهوری خواه این تعداد قابل توجه نامزدها به نفع یا به ضرر چه کسی میتونه باشه؟ الان می‌بینیم مایک پنس اعلام نامزدی کرده، آقای کریستی فکر می‌کنم دیگه همین حالا بعد رسما اعلام نامزدیشو بگه، نیکی هیلی رو خودتون اشاره کردید، ران دسانتیس، همشون هم انصافاً یا دست کم بخش قابل توجهشون کالیبر بالایی دارن در حزب جمهوری خواه. این به نفع یا به ضرر کی میتونه باشه؟ خب همه اینا به ضرر آقای دسانتیس خواهد بود، به خاطر اینکه در حال حاضر آقای دسانتیس سرسخت‌ترین رقیب آقای ترامپ هست. آقای ترامپ در حال حاضر از همه این کاندیداها توی نظرسنجی‌ها داره بهتر عمل می‌کنه. ولی تو مناظره‌ها احتمالاً اینها شروع می‌کنن به حمله به ترامپ، نه دسانتیس. اینطور نیست؟ فعلا که سخنان در ضد آقای دسانتیس فعلا کسی جرأت نداره سراغ آقای ترامپ بره. مثلا شما نگاه کنید خانم نیکی هیلی در کابینه آقای ترامپ بوده، آقای مایک پنس هم همینطور. درسته آقای مایک پنس از ایشون انتقادهای خیلی کوچیکی کرده، ولی همه کاندیداها فعلا آقای دسانتیس رو به عنوان رقیب اصلی آقای ترامپ می‌بینن و چون که فعلا اختلاف بین نظرسنجی‌ها بین آقای ترامپ و بقیه کاندیداها خیلی چشمگیره، براشون به نفعشون نیستش که بیان به آقای ترامپ حمله کنن، به خاطر اینکه ولی همین حمله به دسانتیس نمیتونه کمک بکنه به محبوبیتش، چون همین اتفاق برای ترامپ دور پیش افتاد اگه یادت باشه. و این بازی هستش که فعلا ما باید ببینیم که چجوری به نتیجه میرسه، چون که فعلا رقابت جمهوری‌خواها خیلی غیر قابل پیش بینیه. مثلا الان خود خانم نیکی هیلی و آقای مایک پنس به نظر میاد که دارن به یک سمت میرن، جفتشون نسبت به مسائل امور خارجه سختگیرانه تر دارن عمل میکنن، دارن خودشون رو به عنوان کاندیداهای نیو کانسرواتیو یا محافظه‌کار جدید معرفی میکنن. مثلا آقای مایک پنس گفته که من کاندیدای پوپولیست نیستم، من میخوام حزب جمهوری خواه رو به زمان آقای ریگان برگردونم، ولی در این حال آقای دسانتیس داره سمت سیاست‌های پوپولیستی میره. خانم نیکی هیلی در تاون هالش که همین هفته بودش از آقای دسانتیس خیلی انتقاد کردن، گفتن که شما دارین پول مردم فلوریدا رو اسراف میکنین برای هدف‌های سیاسی خودشون. این خیلی حرف بزرگی که با آقای دسانتیس زدن، ولی خانم نیکی هیلی مثلا این حرفا رو نسبت به آقای ترامپ نزدن. به نظر میاد که همه حزب جمهوری‌خواه هنوز به آقای ترامپ معتقده، اینا فکر میکنن که آقای ترامپ هنوز شانس داره، در نتیجه برای نمیان مستقیما فعلا بهش حمله کنن. ممکنه در آینده نزدیکتر وقتی مناظره‌های مقدماتی و رأی‌های مقدماتی معلوم بشه در ایالت آیووا و همشایر، ما بیشتر بتونیم ببینیم که ممکنه آقای ترامپ آیا شانسی داشته باشه یا نداشته باشه، ولی در عین حاضر معلومه که آقای دسانتیس هدف بسیار راحت‌تری برای این کاندیداهای دیگه هست. تصویر بزرگتر جمهوری خواهان رو گفتیم، حالا تصویر بزرگتر کل کشور رو بررسی بکنیم. چقدر آقای بایدن باید نگران باشه؟ وضع اقتصادی جالب نیست، وضع سلامتی و بالاخره موضوع مورد بحث رسانه‌ها هست. این پیروز تصویر افتادنش روی زمین کلی بحث برانگیز شد و بعد کاندیداهای جمهوری خواه رو نگاه می‌کنی همشون بالاخره سر حال و با انرژی و با دلایل کافی برای انتقاد از دولت فعلی دارن به صحنه میان. چقدر کار برای آقای بایدن برای دور دومش سخت میشه؟ آقای بایدن بسیار زمان سختی رو پیش رو خواهد داشت، مخصوصا اینکه آقای ترامپ هنوز بسیار طرفدار داره. خیلی از دموکرات هایی که با آقای بایدن رأی دادن الان از عملکردش اصلا راضی نیستن، مخصوصا
همونجوری که گفتین تو شرایط اقتصادی خیلی ضعیفه و اینکه خب به هر حال سنشون خیلی بالاست، چون 80 سالشه و تو حزب جمهوری‌خواه ما کاندیداهای خیلی جوان‌تری داریم، مثلا خود خانم نیکی هیلی سنشون پایین‌تره، مایک پنس 64 سالشه یا کریس کریستی 60 سالشه. همه اینها الان فعلا برای رای دهنده ها خب خیلی مهمه و اینکه خب آقای بایدن کاریزما نشون نداده از خودش، خیلی از قول هایی که به رای دهنده هاش داره به اونها عمل نکرده. در نتیجه شانس این که کاخ سفید به یک جمهوری خواه برسه بسیار زیاده. چقدر در این فرصت باقی مونده فکر می‌کنیم ممکنه دموکرات‌ها در مورد نامزد رسمیشون ممکنه تجدید نظر بکنن؟ میدونم کسانی مثل آقای کندی هستن که میخوان وارد رقابت بشن، ولی آیا مسبوق به سابقه است یا دموکرات‌ها حاضر خواهند بود اگر ببینن وضع آقای بایدن بدتر از این میشه یه نامزد دیگر رو حاضر باشن بپذیرن؟ خیلی از دموکرات‌ها نگرانن که خانم کامالا هریس ممکنه کاندیدای بعدی باشه اگر واقعا آقای بایدن نتونه درست عمل کنه، ولی فعلا مثلا آقای کندی یا حتی خانم ماریانا ویلیامسون اینا کاندیداهای جدی نیستن و اینکه خب برای خود حزب دموکرات هم خیلی مقرون به صرفه نیستش که بیان یک کاندیدای قوی تری رو بر ضد رئیس جمهور فعلی انصافا چهره خیلی درخشانی هم الان در آستین ندارن دموکرات‌ها. نه، مثلا کسانی مثل برنی ساندرز که بسیار اون هم سنش بالا، خیلی محبوبیتش رو از دست داده، یا خانم الیزابت وارن که اصلا محبوبیت آنچنانی نداره. الان فعلا کاندیدای وجود نداره که بتونن بهش واقعا اتکا کنن و چیزی که خیلی الان مهمه در حال حاضر که رأی جوانان رو جمع کنن و در حال حاضر در حزب دموکرات ما کسی رو نمی‌بینیم که بتونه این کارو بکنه و این مشکل در حزب جمهوری خواه هم وجود داره. جوانان در حال حاضر طرفدار مثلا آقای دسنتیس نیستن یا طرفدار آقای ترامپ مثل سال 2016 نیستن و اون به خاطر اینکه جوانان از سیاست‌های پوپولیستی هر دو حزب خسته شدن. در نتیجه کاندیدای موفق خواهد شد که بتونه جوانان آمریکایی رو به خودش جذب کنه و به نظر من آقای بایدن یا آقای ترامپ یا دسنتیس اون کاندیدا نیست. تهمینه دهبزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی، ممنونم. و ممنون از شما که برنامه 24 امشب رو همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری از جلسه شورای امنیت سازمان ملل درباره بحران اوکراین به پایان میبریم. این جلسه درباره انفجار سد نوواکاخوفکا در جنوب این کشوری که بحران جدیدی رو در صحنه جنگ آفریده. برنامه رو با همین تصاویر و صحبت‌های نماینده روسیه به پایان میبریم.